عید قربان آمد و در مکه حج اکبر است. دوست را تبریک کردن سنت پیغمبر است. با کمال احترام مردم شریف تاجیکستان را با آمد عید سید قربان صمیمانه تبریک مبارکباد نموده از درگاه خداوند بزرگ مغفرت گناهان، هدایت و استواری در دین، سعادتمندی دنیا و آخرت را تمنا می نماییم. بگذار خداوند بزرگ از برکات این لحظه های مبارک همه ما را برخوردار بگرداند. آن خداوندی که در دل نور ایمان آفرید، در شب تاریک بینگر ماه تابان آفرید. تیغ را بر حلق اسماعیل پیغمبر نهاد، بعد از آن بر مؤمنانش عید قربان آفرید. با تمنای عمل شوی آرزوهای نیک همه شما و کل مسلمانان دنیا را با مناسبت عید سید قربان صمیمانه تبریک و مبارکباد گفته، برایتان خوشی های روزگار، دسترخوان پر از نعمت، برای کار و کامیابی های بی‌نظیر، صلح و وحدت و فیض و برکات را تمنا می نماییم. برای کل مردم مسلمان، برای خواستگار زار و سرسان، برای مادران و مادر جان مبارک گویم عید قربان. پدر را کنم تبریک از دل، دعای خیرشان دور سازی مشکل. به نادان و به دانا و به عاقل مبارک گویم عید قربان. برای دادران و خواهرانم، برای دوستان مهربانم، ز خرسندی رسانم ارمغانم مبارک باد گویم عید قربان. با کل یاران مسافر، با کل بیمداران مسافر، با جمع حمدیاران مسافر مبارک باد گویم عید قربان. به هر زندانه دل ریش و خسته، به آنی که پر و بادش شکسته، به یاران زیار خویش رسته مبارک باد گویم عید قربان. برای بی پرستاران بیمار، برای کارگران و بحر بیکار، به منزل گل و بر منزل مبارک باد گویم عید قربان. برای حاجیان در زیارت، شهادت داده انگشت اشارت، خدا یکتا و ما را نظارت مبارک باد گویم عید قربان. شتابید سوی مسجد خداوند، زی امر معروف مسجد گیرید پند. مسلمان شب ما یار و پیوند مبارک باد گویم عید قربان. با ذکر حق مجوی هرگز بهانه، به مسجد رو چی میگیری زی خانه. که تا سال دیگر هستیم یا نه مبارک باد گویم عید قربان. خدایا بهترین روز ثواب است، برای تشنگان مانند آب است. کسی دارای ایمان در شتاب است مبارک باد گویم عید قربان. صلوات بر رسول حق فرستیم، مسلمانیم اگر با ذکر گرستیم. شفاعت گر نکر کی گرستیم مبارک باد گویم عید قربان. نظر کن بهترین روز سعید است، سر سال به ما یک روز عید است. خدا دوستدار قوم متحد است مبارک باد گویم عید قربان.